اگه که میخواین بدونین که چجوری میتونین از روی وضعیت زبانتون بدونین وضعیت بدنتون به چه ترتیبی هست، این ویدیو رو از دست ندین و با من تا آخر همراه باشین. به نام خدا، سلام، من ساناز امینی هستم. با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوجوک تراپی و کلیه مواردی که مربوط به مباحث سوجوک تراپی هستش. امروز با یک ویدیوی دیگه در رابطه با نحوه تشخیص بیماری‌ها از روی زبان خدمتتون هستم. میخوام بهتون بگم که نکاتی که خیلی مهم هستش توی شناسایی بیماری‌ها از روی زبان چه نکاتی هست و چجوری شما میتونین از این نکات استفاده کنین. ببینید، توی فرهنگ‌های مختلف اومدن با توجه به اون شناختی که از بیماری‌ها و از روی زبان دارن، اومدن چارت‌های مختلفی رو مطرح کردن که طبق اون چارت‌ها پزشکان و درمانگرها میتونن وضعیت بدن رو تشخیص بدن که به چه نحوی هستش. ما مثلا یک چارت ایرانی داریم که از روی اون خیلی از کسانی که روی طب سنتی ایرانی کار میکنن میتونن وضعیت سلامت بدن رو تشخیص بدن. ولی ما توی سوجوک تراپی از چارت چینی استفاده میکنیم. چارت چینی چارتی هستش که تمام افرادی که توی آسیای شرقی وجود دارن، چین، کره و حتی هندوستان و خیلی از کشورهایی که در قسمت آسیای شرقی وجود دارن، از این چارت استفاده میکنن برای شناخت بیماری ها از روی زبان. حالا فرقشون با همدیگه چیه؟ فرقشون با همدیگه اینه که جای ارگان های مختلف روی زبان در هر کدوم از این چارت ها متفاوته. این از چارت های مختلفی که مطرح شده و من حتما در این رابطه به شما آموزش خواهم داد. ولی 3 تا نکته هستش که همه افرادی که توی فرهنگ‌های مختلف میخوان از روی زبان تشخیص بیماری بدن از اونها استفاده میکنن و اونها رو توی این ویدیو بیشتر در موردشون باهاتون صحبت میکنم. این نکات چیه؟ ببینید، وقتی که شما به زبان یک بیمار نگاه میکنین، چند تا مطلب هستش که توجه شما رو تو مرحله اول جلب میکنه. یکی از این موارد اینه که اصلا کلا خود زبان بیمار به چه ترتیبی هستش و جنسش به چه ترتیبیه. منظورم از این که جنسش به چه ترتیبیه اینه که بعضی وقتا زبان یک بافت خیلی سختی پیدا میکنه و شما احساس میکنید که نسبت به زبان افراد دیگه مقداری سفت‌تره. گاهی اوقات روی زبان شما ترک‌های مختلف میبینید به این ترتیب که توی این شکل‌ها دارین مشاهده میکنید. گاهی وقتا زبان مثل زبان بچه‌ها خیلی نرم و لطیفه. معمولاً بهترین حالت برای زبان افراد این لطافت و نرم بودن زبانه که نشون دهنده اینه که بیشتر قسمت‌های بدن در سلامت به سر میبره و شما بهتره که زبان خیلی نرم و لطیفی داشته باشی. این زبان موقع صحبت کردن حرکات و ارتعاشات منظمی داشته باشه و همچنین رنگ زبان هم خیلی مهمه. پس ما علاوه بر این که به جنس بافت زبان توجه میکنیم، به رنگش هم باید توجه بکنیم. رنگ صورتی روشن به این ترتیبی که میبینید شبیه زبان بچه‌ها رنگ سالمی هستش که افراد اگر داشته باشن نشون دهنده سلامت مزاجشون و سلامت جسم و روحشون. پس بنابراین رنگ صورتی روشن بهترین رنگ هستش برای زبان. اگر که رنگ زبان تغییر بکنه که من در ادامه ویدیو در این رابطه باهاتون صحبت میکنم، شما میتونید بیماری های مختلف رو از روش شناسایی بکنید. اگر که از این ویدیو و این مطلبی که دارم در موردش صحبت میکنم خوشتون میاد، یادتون نره که این ویدیو رو حتما لایک کنید. اگر همچنین ویدیوهایی دوست دارین و دلتون میخواد که در این رابطه ویدیوهای بیشتری من براتون درست بکنم، حتما کانال رو سابسکرایب بکنین و توی کامنت ها برام بنویسین که از این موضوع خوشتون میاد یا نه. پس بنابراین 2 تا نکته‌ای که بهتون گفتم خیلی مهمه. یکی بافت خود زبان هستش و یکی هم رنگ زبان هستش که خیلی مهمه و جلب توجه میکنه و شما باید بهش دقت بکنید برای تشخیص بیماری ها، که البته من در ادامه براتون توضیح میدم که هر کدوم از اینها چه معنی میده. نکته بعدی که خیلی مهمه در رابطه با زبان بهش توجه بکنین اینه که
زبان به شکل یو شکل باشه. زبان فرد سالم به شکل یو شکل هست، نه خیلی درازه، نه خیلی کوتاه، نه خیلی پهنه. اگر زبان شما به شکل وی باشه، همینطوری که توی ویدیوی قبلی بهتون گفتم، نشون دهنده زیاد بودن انرژی خشکی در بدنه و ممکنه که خودش تولید بیماری بکنه در بدنتون. اگر که به صورت یو باشه، بهترین حالت زبان را دارید. حتی بهتره که زبانتون به هیچ سمتی انحراف نداشته باشه، صاف باشه و کج نباشه، چون کج بودن زبان هم نشونه بعضی از بیماری ها در بدن هستش و نشونه عدم تعادل بعضی از انرژی ها در بدن. خب حالا میخوام خدمتتون بگم که در رابطه با رنگ زبان که مطرح کردم که به چه ترتیبی رنگ زبان توی بدن مهم هست، به این عکسی که الان اینجا خدمتتون هست توجه کنید. طبق این عکسی که الان شما میبینین، زبان ممکنه رنگ‌های مختلفی داشته باشه. اگر از سمت چپ این عکس ها رو با هم دنبال بکنیم، اولین عکس و سمت بالا، اولین عکس و توی سمت بالا نشون دهنده زبان نرمال هستش. همینطور که میبینین به صورت یو شکل هست و رنگش رنگ صورتی روشن. زبان بعدی که میبینین رنگش خیلی کم رنگ شده، نشون دهنده کاهش انرژی چی در بدن شما. کاهش انرژی چی یعنی این که اگر که ویدیوهای قبلی منو دیده باشین، توی اون بهتون توضیح دادم که از نظر طب چینی انرژی توی بدن هستش که میتونه شما رو زنده نگه داره و به قسمت‌های مختلف بدنتون انرژی برسونه تا بتونن هر کدومشون درست کار بکنن. به زبان چینی این انرژی چی نامیده میشه و اگر این انرژی در ضعف باشه، شما بدنتون خیلی ضعیفه و انرژی نداره و باعث میشه که بیماری‌های مختلفی سر وقتتون. بنابراین اگر که رنگ زبانتون به این ترتیب خیلی رنگ روشنی پیدا کرده باشه و اطرافش هم دندونه پیدا کرده باشه، همینطور که توی این عکس می‌بینید، نشون دهنده پایین بودن انرژی چی در بدن. اگر که حرارت خیلی زیاد توی بدنتون باشه، رنگ زبانتون به این ترتیب قرمز تیره میشه و نشون دهنده زیاد بودن حرارت در بدنتون. اگر رطوبت زیاد در بدنتون باشه، زبانتون به این ترتیب در میاد که هم یه مقداری حالت پف کرده پیدا میکنه و هم رنگش به این ترتیب خیلی روشن میشه و به سفیدی گرایش پیدا میکنه. این رنگ زبان نشون دهنده این هستش که سایه خون در بدن شما ایجاد شده و خون در بدن شما جریانش مختل شده، به این ترتیب رنگ قهوه‌ای رنگ به این حالتی که پیدا میکنه. مدل بعدی زبان این حالت هستش که انرژی چی دچار ناهماهنگی شده. ببینید قسمت جلوی زبان رنگ قرمز داره و قسمت عقب زبان رنگ سفید داره. نشون دهنده اینه که انرژی چی در بدن شما دچار ناهماهنگی شده. قسمت بعدی نشون دهنده زیاد شدن انرژی گرما در بدن هستش و به این ترتیب زبان شما رو تحت تاثیر خودش قرار میده و تغییر رنگ ایجاد. دو تا شکل بعدی که میبینین، یکیش نشون دهنده کم شدن انرژی ینگ در بدن و دومی کم شدن انرژی یین در بدن هستش. عکس آخر هم در رابطه با کمخونی هست. بیماران کمخون به این ترتیب رنگ زبانشون خیلی به سفیدی گرایش پیدا میکنه و شما با دیدن چنین رنگی روی زبان میتونید تشخیص کمخونی در این افراد رو بدید. اینها نمونه هایی بودش از رنگ هایی که به طور معمول روی زبان افراد ایجاد میشه. حالت هایی هم وجود داره که شما روی زبانتون رنگ های سبز یا رنگ بنفش یا رنگ قهوه‌ای ببینید. اینها روی لایه روی زبان شما قرار میگیرن. این مواردی که من بهتون گفتم در رابطه با بافت خود زبانه، یعنی رنگ خود زبان رو شما بررسی میکنید و این نتایج رو ازش استخراج میکنید. گاهی اوقات یک لایه روی زبان شما هست که حالا به اصطلاحاً ما میگیم این نفر زبانش بار داره، بار سفید داره، بار زرد داره. اون رنگ بارها هم میتونه کمک بکنه به شما که متوجه بشین چه مشکلی در بدن بیمارتون وجود داره. اینها توی طب سنتی
معانی مختلفی دارن و به طریق‌های مختلفی میتونن مشکلشون رو برطرف بکنن. درمانگرهایی که در زمینه طب سنتی کار میکنن. ولی ما توی سوجوک معانی مختلف دیگه ای ازشون استخراج میکنیم. توی ویدیوهای بعدی اگر دوست داشتین براتون توضیح خواهم. پس بنابراین شما وقتی که به زبان نگاه میکنید به طور خلاصه و به طور کلی به چند تا نکته توجه میکنید. اول اینکه بافت خود زبان به چه ترتیبی هستش. دوم اینکه رنگش چه رنگی هست. رنگ خود زبان البته منظورمه. سوم اینکه شکل زبان به چه ترتیبیه که گفتم شکل یو شکل باشه بهترین حالت رو نشون میده. و مورد بعدی هم اون لایه‌ای هستش که روی زبان شما رو میگیره و از رنگ و وضعیت اون لایه شما میتونید متوجه بشین که مشکلتون چیه. بعد یک نقشه هم وجود داره روی زبان که قسمت‌های مختلف روی زبان هر کدوم مربوط به کدوم یکی از ارگان‌های ما میشه. مربوط به کدوم یکی از 12 تا ارگانی که در بدن ما وجود داره میشه. که من توی ویدیوهای بعدی در این مورد با شما صحبت میکنم. و خیلی راحت شما میتونین با دیدن ویدیوهایی که من توی این کانال میذارم تشخیص بدین که بیماری ها در بدن به چه ترتیبی هستش و بعد راهکارهاش رو هم توسط طب سوجوک بهتون حتما میگم. خیلی ممنون از اینکه به این ویدیوی من توجه کردین. فراموش نکنین که این ویدیو رو بفرستین برای افرادی که به این مباحث علاقه‌مند هستن و به من بگین که اگر دوست دارین من در این مورد مطلب بیشتر خدمتتون ارائه بدم. ممنون از توجه شما. تا ویدیوی بعدی همه شما دوستان رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.